با سلام، من افشین هستم و این هم برنامه آپوزیته. همکاری من حدود 1 ماهی که با صدای آمریکا قطع شده و این برنامه به صورت کاملا مستقل تهیه میشه. هدف از تهیه این برنامه قبل از هر چیز دیگه ای اطلاع رسانیه. خب خیلی سریع میریم سر اصل مطلب. اگه گفتین اولویت اولمون چیه؟ ما الان اولویت اولمون انتخابات امنه، انتخابات آزاد، این انتخابات، نظارت بر انتخابات این انتخابات عرصه انتخابات است. من جمله در انتخابات در پیش داره. مسیر انتخابات انتخابات اساساً کودتاهای مخملی انتخابات محورن. بله، انتخابات محور. در چند هفته گذشته یه سری‌ها رفتن کاندید شدن که از بین اون کاندیداها یه سری‌ها انتخابات شدن که خود اون انتخابات یه حاشیه‌هایی داشت که ما به دلیل ضیق وقت به اونها نمی‌پردازیم. اما از بین اون کاندیداهایی که انتخابات شدن من خودم یه سری‌ها رو برای شما انتخابات کردم که به بررسی صحبت‌های اونها بپردازیم. این کاندیداها همشون در یه نکاتی با هم مشترک بودن. اولش این که همشون مثال می‌زدن. بنده با یک مثال من یه مثال بزنم. یک مثال‌هایی من 2 تا مثال تو این قضیه بزنم. یه مثال براتون میزنم. هندوانه‌های باز نشده رو بخوایم بعد از خرید این رو باز بکنیم. مثل هندوانه دکتر محمود احمدی نژاد که تو همین 1.5 سال گذشته معلوم شد که سفیده و خیلی هم بی‌مزه است. میدونین آدم کی مثال میزنه؟ وقتی که نمیتونه منظورش رو منطقی جلوه بده. مجبوره به این مثالی چیزی متوسل بشه که بتونه منظورش رو به شما بقبولونه. اما تو بررسی این مثالا من به یه نکته خیلی جالبی رسیدم و اونم اینه که فهمیدم که نظر رهبری این دفعه به کی نزدیک‌تره. توجه بفرمایید. قطار شمالو آقایون تشریف بردید دیدید. قوه مجریه به مثابه یک ماشین یا یک قطار هست. قانون ریل حرکت این قطاره. اون میزانی که دارد برای این قطار هزینه می شود متناسب با سرعت اون نیست. شما کمک کنید که این ریل جوری باشه که این قطار سر پیچ بتونه بپیچه. قطار بسیار کند است. اینو باید در ریل گذاری ملاحظه کرد. خب چگونه این قطار باید به حرکت در بیاد، با اون هم با سرعتی؟ مکرر شما شاهد سقوط قطار از اون بالا می بود. این 2 نفر یه تشابه دیگه هم داشتن که اونو گذاشتم براتون آخر برنامه. اما این کاندیداها یه تشابه دیگه هم با هم داشتن و این بود که همشون از بدبختی‌های مملکت صحبت می‌کردن. الان ما مثلا نگران این هستیم و این یک بحث جدی است، مثلا تورم، اشتغال. نقدینگی زیاد شده، عملاً موجب تورم میشه. پول ملی ما در حال سقوط. دلار در کشور ما حدود 3 برابر شده. وقتی که نبود آرامش روحی و روانی رو می‌بینیم، ملاحظه میکنن که قانون اجرا نمیشه. وضعیت فقر و بیکاری و گرانی، نذاریم بیکار در جامعه ما باشه. امروز که اینقدر سوء تدبیر و ضعف مدیریت، وضع بیکاری، وضع تورم، فشار به زندگی مردم بالاست. اقتصاد ما بیش از اینکه تولید محور باشه توزیع محوره. قطار بسیار کند است و عدم پیگیری و تسلط بر کار. کدام کشور تو منطقه ما هست که تورم 30% داره؟ حالا نمیخوایم بی‌انصافی کنیم بگیم متوقف است. اما ما در گوشت مرغ میمونیم. جلوی رانتخاری گرفته بشه. فساد، رشوه و تبعیض. خرج‌های بیجای دولت رو کم کنیم. وقتی که اعتیاد رو میبینیم، وقتی که بیکاری رو میبینیم، وقتی که طلاق رو میبینیم، رفتار دولتی‌ها با مردم خوب نیست. وقتی که نبود یک ثبات اقتصادی رو میبینیم. دولت نباید خودش رو رقیب مردم بدونه. تورم، فساد، فقر، اشتغال، نقدینگی، آرامش روحی و روانی، قانون اجرا نمیشه، ضعف مدیریت، رانتخواری، طلاق، بیکاری تو نظام مقدس اسلامی زیر نظر ولی مطلقه فقیه این اتفاقات داره میفته. اونم فقط تو همین 4 سال گذشته. تازه 4 سالم نه، تو همین 1.5 سال آخرش، یعنی 4 سال پیش که نظر آقا به نظر رئیس جمهور نزدیکتر بود و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. هیچ کدوم از این مشکلات وجود نداشت. هیچ کس هم جیکش در نمی اومد که مشکل هست. نامزدهای عزیز، این مشکلات یه شبه به وجود نمیاد که. بعدش هم قانون اساسی اصل 57 میگوید 3 قوه زیر نظر ولایت مطلقه امر عمل میکنن. بالاخره این رئیس جمهور باید بدونه درست شما رئیس جمهوری
قانونم در اختیار شماست، پولم در اختیار شماست، مالم در اختیار شماست، ولی این مملکت یک کسی دیگه به نام رهبرم داره. زیر نظر رهبر، یعنی همه این تصمیماتی که شما بهش ایراد دارین و این مشکلاتی که میبینین طبق قانون اساسی زیر نظر رهبر اتفاق افتاده. و نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. حالا بریم ببینیم که راه حل ها چیه. ببینیم این کاندیداهای محترم چه راه حل هایی برای حل این مشکلات دارن. یک به یک بررسیشون میکنیم. خب بزرگترین مشکلمون چیه؟ تورم. بعض تورم اینقدر این تورم ورم کرده که تبدیل به یه تاول شده، روی تمام کشور گرفته. خب قبل از همه میریم سراغ آقا محسن رضایی که پیشکسوت انتخابات و پیشکسوت سپاه و کلاً پیشکسوت نظام هستن. ببینیم که ایشون چه راه حلی دارن. سفره‌ای که همون جایی که مردم خوراک و غذا میخورن، دولتی هم همونجا غذا بخورن. اگر مردم کمبود نان پیدا کردن، کمبود گوشت پیدا کردن، بلافاصله دولتی ها با خبر میشن. بله واقعا، نه فقط دولتی ها بلکه باقی مسئولین هم اگه مثل مردم میرفتن تو صف مرغ و نون وای میسادن، حداقل برای سلامتیشون مفید بود. این شکماشون انقدر در نمیومد بیرون. بالاخره یا اونا بعد برن سر سفره مردم یا مردم رو ببرن سر سفره خودشون. یه جوری این قضیه بالانس شه. راه حل خوبیه، من با ایشون موافقم. اما آقا محسن بعد از این به یه نکته اشاره کردن که تیمسار قالیباف هم با ایشون هم عقیده بودن. دوران سعی و خطا تو کشور ما تمام شده و شرایط ملت ما به گونه‌ای است که دیگر حق آزمون و خطا ندارن. اینجا آزمایشگاه که نیست. همینطور که گفتم ما فرصت آزمون و خطا نداریم. نباید به گونه‌ای باشه که ندانیم چی میشه. آدم‌های بی تجربه نیان که سیامشق بنویسن. باید، حالا که اول انقلاب نیست. آقای ولایتی هم با ایشون هم عقیده هستن؟ جالبه، واقعا جالبه. یعنی اول انقلاب میشد آزمون و خطا کرد و با سرنوشت مردم بازی کرد. همین آقا محسن رو تو سن 28 سالگی بکنن فرمانده جنگ و بعد از اینکه 8 سال جنگو کش دادن و هزاران نفر رو کشتن دادن تازه بفهمن که ایشون این کاره نیستن و الان تو سیستم و نظام هیچ سمت نظامی ندارن. کلا مملکت اینجوری اداره کردین دیگه، با آزمون و خطا. حالا هزینه این خطاها رو کی داده و عجیب کی میره بماند. مهم اینه که نظام مقدس حفظ بشه. کاندیداهای عزیز، در هیچ کجای دنیا مملکت رو با آزمون و خطا در هیچ زمانی اداره نمی‌کنن، چه اول انقلاب چه آخر انقلاب. ممکنه مثلا یه بقالی یا یه ساندویجی رو با آزمون و خطا اداره بکنن، ولی یه مملکت رو که با آزمون و خطا اداره نمی‌کنن که. فکر نمی‌کنم هیچ جای دیگه به غیر از این نظام مقدس همچین اتفاقی بیفته. بگذاریم. یکی دیگه از نامزدهای مورد علاقه رهبر حاج آقا تیمسار خلبان دکتر محمد باقر قالیباف هستن. ایشون در همون ابتدا یک خواهشی از ملت عزیز کردن. از شما خواهش کنم که ملت عزیز هر امکانی که در اختیار دارید که این تصویر رو و یا صدای من رو ضبط کنید. خیالتون راحت بشه، من اینجا این کار براتون انجام دادم، موجوده هر وقت خواستین. بعد ایشون چند تا داستان تعریف کردن که این داستان‌ها یه چیزی تو مایه‌های همون مثالای کاندیداهای دیگه بود. من خاطرم هست اون روزی که در روستا به مدرسه رفتم، اون روزی که این مسئولیت به دوش من اومد، من خاطرم هست وقتی که مقام معظم رهبری اولین بار خاطرم در کلاس سوم دبستان، یه روز صبح طبق معمول نماز صبح که اومدم بیرون، اول طبق عادتم سراغ بزرگان و نخبگانی رفتم. تقریبا هوا روشن شده بود ولی هنوز خورشید طلوع نکرده بود. صادقانه میگم رفتیم در یک محیطی، کارم این بود که بتونم با شیرینی‌های محلی که به بقیه دانش آموزا بفروشم. دیدم یک مادر سالخورده‌ای از خونه اومد بیرون. توجه کنید یه نامزد عزیزی 30 دقیقه وقت داره که برنامه‌هاشو برای مردم ترسیم بکنه. از این 30 دقیقه حدود 10 دقیقه‌شو صرف تعریف کردن داستان میکنه، از داستان کودکیشون که شیرینی فروشی میکردن تا رئیس پلیسی تهران، بعد شهرداری و اینا، که این خودش نشون از بی‌برنامگی داره. اما در بین این داستان‌ها یه داستانی خیلی مهم بود، چون گویا یک حقیقت مهم در ارتباط به نظام بود. من خاطرم هست وقتی که
مقام معظم رهبری بنده رو به عنوان فرمانده نیرو هوایی معرفی کردن و توفیق خدمت پیدا کردم، وقتی رفتم اونجا احساسم این شد که یک مدیر جهادی، یک بچه رزمنده، یک کسی که باورهای اسلامی داره، وقتی میره اونجا درست مدیریت عالی و یک مدیریت کلان خوبه، ولی من احساس کردم در سن 35 سالگی اگر هوا و فضا رو نشناسم، اگر هوانوردی رو نشناسم، چطور به خودم میخوام اجازه بدم با همکارانم که همه به من محبت داشتن، چگونه با اونها میخوام کار کنم؟ توجه کردی؟ یعنی ایشون در سن 35 سالگی میشن فرمانده نیروی هوایی بدون داشتن هیچ آشنایی به هوا و فضا، فقط به خاطر نزدیکی نظرشون به نظر آقا میشن فرمانده نیروی هوایی. بعد تازه اون موقع تصمیم میگیرن که با هوا و فضا آشنا بشن و برن خلبانی یاد بگیرن. البته من خدمتتون عرض بکنم که در سن 35 سالگی با فانتوم و F-14 به شما خلبانی یاد نمیدن ها. با این هواپیماهای دو موتوره سسنا بهتون خلبانی یاد میدن که اینجا با 2-3 هزار دلار ظرف چند هفته بهتون یاد میدن و مدرک هم تازه بهتون میدن. حالا ایشون بعد از اینکه اینجوری فرمانده نیروی هوایی شدن، بعدش اومدن رئیس پلیس پایتخت شدن، بعدش هم شهردار پایتخت شدن. یعنی فقط در نظام مقدس، اونم زیر سایه ولی مطلقه فقیه که همچین اتفاقایی میفته. یه سپاهی بی تخصص میشه فرمانده نیروی هوایی، بعدش میاد میشه رئیس پلیس پایتخت، بعدش میشه شهردار پایتخت، حالا میخواد رئیس جمهور بشه. اینه مشکل مملکت. البته ایشون صحبتای دیگه هم کردن که ما به دلیل ضیق وقت نمیتونیم الان بهشون بپردازیم. بعد از ایشون میریم سراغ یک برادر ارزشی و نورانی به اسم دکتر سعید جلیلی. من بعد از اینکه به حرفای ایشون گوش کردم تازه فهمیدم که چرا بعد از ورود ایشون به این عرصه این مذاکرات وارد یخبندان شده. وارد این عرصه بشن، همه عرصه ها جاری بشن، وارد این عرصه بشن. همه عرصه ها یه عرصه، امروز در عرصه اقتصاد، در این عرصه باید این عرصه شد. مهمتر از ساختارها سازوکارهاست. خب ما یک سازوکارهای متناسب با اون سازوکارها، اون سازوکار یک سازوکار در کنار سازوکار متناسب، سازوکار رزم، این قدرت و ظرفیت، آزاد شدن ظرفیت‌های اینها ظرفیت بسیار خوب. این ظرفیت‌های کشور، استعدادها و ظرفیت‌ها مانع این ظرفیت‌ها نشود، ظرفیت‌هایی که در این حوزه و اون ظرفیتی که نگذارد این ظرفیت‌ها منحرف بشود. چه ظرفیت‌هایی رو شکل داده. بابا بیچاره‌ها حق دارن. خب نمی‌فهمن ایشون چی میگه. ایشون هر چند دقیقه یک بار سوزنشون سر یک کلمه گیر میکنه، تو هر جمله 3 بار اون کلمه رو به کار میبرن. حالا تصور کنین که ایشون میخواد انگلیسی این حرفا رو بزنه یا اینکه یه نفر بخواد این حرفا رو ترجمه بکنه. خب همین میشه دیگه. اما ایشون در بین صحبتاشون یه مثالی زدن که تو اون مثال خیلی قشنگ و زیبا موقعیت اقتصادی کشور رو ترسیم کردن. ساختار اقتصادی اجرایی کشور رو به یک منبع آب تشبیه کنید. این آب که در این منبع هست که اگر بگیم بودجه کشور هست که با زحمت به دست میاد، این باید به مصارف و نیازهای کشور که این باغچه‌ها باشه برسه. اون لوله ها و ساختاری که این رو میرسونه باید ایراداتش گرفته بشود، نباید دچار فرسودگی و پوسیدگی باشد که هر چقدر این منبع پر آب شد باز به باغچه ها چیز اضافه‌ای نرسد، همش در این وسط هرز بره. بله آقا جلیلی، مشکل اصلی یکی از همین باغچه هاست. یعنی اینکه تمام این آب وقتی که از این لوله های پوسیده رد میشه میاد میره تو یه باغچه. نمیدونی کدوم باغچه است؟ باغچه بیت دیگه. اصلا اونجا یه حوض هست، خود مقام معظم هم میرابش هستن. تازه یه سری از این آبا توی باغچه‌ای میرن که اصلا تو زمین ما نیست، مثل باغچه حماس، باغچه حزب الله، باغچه بشار اسد. بگذاریم. آقای جلیلی توی صحبتاشون یه سری کلمه اختراع کردن. یکی از اون کلمات این بود: اقتصاد دانش بنیان داشته باشیم، نه فقط ثروت بنیان. یعنی کسی که دانشجوی ما که رفت این درس رو خوند و این فن آوری رو بهش احاطه پیدا کرد، بعدن این بتواند ثروتمند جامعه ما بشود، تا کسی که فقط پول دارد. آقای دکتر جلیلی عزیز، اون دانشجوها خوش شانسشون که الان اینجا تو آمریکا داره درس میده یا مشغول کار، بعد شانسشون هم که افتاده گوشه زندان تو ایران، بقیه‌شون هم تو ایران دارن یه کار غیر مرتبط با رشته تحصیلیشون انجام میدن، چون در ایران اقتصاد و کلا همه چیز دیگه پاچه‌خوار محور و رهبر بنیان هستن. یعنی میزان موفقیت اقتصادی یا هر چیز دیگه شما
بستگی به میزان نزدیکی شما به رهبر داره. در موارد سیاسی هم همینطوره. شما که خودت باید اینو بهتر بدونی آقای جلیلی. بعد از ایشون میریم سراغ آقای دکتر روحانی. ایشون خیلی سریع همون اول مشکل اقتصادی رو اینجوری حل کردن. اگر دشمن میخواد مردم ما در فشار باشن، اقتصاد مقاومتی کاری میکنه که رفاه رو برای مردم خلق میکنه. بله، تازگی های قرصی اومده به اسم قرص اقتصاد مقاومتی. تا میخوری رفاه برات خلق میشه. یعنی ایشون در طول این صحبتاشون فقط شعار دادن. صدقه گرفتن افتخار نیست، صدقه دادن افتخاره. ما اگر زندگی مردم خوب کنیم، مردم با افتخار مالیات به دولت میدن، نیاز ندارن دست به سوی دولت دراز کنن. من میخوام کاری کنم دولت به سوی مردم دست دراز کنه. بله، یعنی دولت صدقه بگیره. راه حل بدی هم نیست، ولی اینکه چجوری وضع مردم خوب بشه بماند. ایشون که راه حلی ارائه ندادن، ولی ایشون یه کار باحالی کردن اینجا و اونم این بود که حال این دکتر حسن عباسی رو گرفتن. آیا بدونید شما نباید تو سوال اشتباه کنید، تو این کار واردید. این حرفی که زدید که میدونید که دروغه، خودتون که میدونید دروغه. اینا مال بی‌سواداست. شما که الحمدلله تو این کار واردید. حالا ممکنه تو گوشی به شما بگن، اونی که گوشی به شما میگه بلد نیست. قاعدتا خود شما بلدی، تصحیح کن. UCF هم تعطیل شد. عجب، شما کجا بودی اون وقت؟ UCF ما تکمیل کردیم. خوب تاریخ رو بخونید. من کتاب شما رو از اول تا آخر 2 مرتبه خوندم. باریکلا. بار سومم پس بخون لطفاً. بعد از ایشون میریم سراغ آقای دکتر ولایتی. ایشون چون واقعا دکتر هستن، یعنی دکترای معارف اسلامی یا دکترای جغرافیای سیاسی ندارن و واقعا دکتر هستن، اول به مسئله دارو اشاره کردن. الان شما نگاه کنید بعضی از داروهای بسیار حیاتی به قیمت چند برابر عرضه میشه و مردم ناچارن به جای اینکه برن دارو رو از جای درستش بگیرن، برن تو ناصر خسرو به صورت قاچاق داروها رو مصرف بکنن. البته اینجا باید به ایشون تذکر داد که پدیده دارو فروشی در ناصر خسرو اصلا پدیده تازه‌ای نیست. یعنی در 30 سال گذشته این پدیده رایجی بوده و از وقتی که من یادم میاد جلوی در داروخونه هلال احمر و 13 آبان صف بوده، دارو هم چند برابر تو ناصر خسرو به فروش میرسیده. ولی اینکه حالا چه آدمایی این دارو رو به ناصر خسرو میرسونن و این آدما به کجا وصلن بماند. بعد ایشون راجع به مشکل اقتصادی راه حل ارائه دادن. واگذار که مردمی کردن تولید، یعنی کارگاه ها، خانه ها باید به مردم واگذار بشه. دولت دست از کارهای تصدیگری برداره. خب آقای دکتر ولایتی عزیز، شما که از اول توی نظام بودین باید بدونین که این کارخونه ها بیچاره‌ها مردمی بودن، از اول خصوصی بودن. یکی از برکات انقلاب شکوهمند اسلامی همین بود که صاحبان این کارخونه ها رو یا کشتن یا فراری دادن. بعد این کارخونه ها رو سپردن به دست مدیران متدین دولتی که بعد از 34 سال اونها رو تبدیل به یک ویرانه کردن. حالا شما به این نتیجه رسیدین که 34 سال پیش کار درستی میکردن و اینا باید 2 مرتبه خصوصی بشن. حالا شما بگین که سر این گرفتاری‌های ما کجاست؟ یک سر این گرفتاری‌های اقتصادی ما در سیاست خارجیه. روابط خارجی ما باید بازسازی بشه. شما که دکترای اطفال داری، مگه در این زمینه هم تخصصی داری؟ من 16 سال وزیر خارجه بودم. 16 سال؟ چجوری؟ هر بار که مجلس شورای اسلامی قرار بود که رأی اعتماد بدهد به بنده از سوی حضرت ایشان و بعداً از سوی مقام معظم رهبری در طی این 4 دوره تاکید میشد بر اینکه فلان کس باید در وزارت خارجه بماند. عجب. پس شما هم مثل بقیه مسئولین فقط به خاطر داشتن رابطه پاچه‌خوار محور و رهبر بنیان تونستین بدون داشتن هیچ تخصصی سر این کار بمونین. 16 سال. خب حالا چیکار کردین تو این 16 سال؟ فرانسوا میتران یه روز با من ملاقات داشت. به من گفتش که فلانی، حالا رابطه ما با فرانسه اینقدر پیش رفته بود، گفت تو هر وقت میخوای به اروپا بیای یا به آمریکا بری برای نیویورک، برای سازمان ملل، تو بیا اینجا در کاخ الیزه. به من حالا جلو وزیر خارجهش آقای رولان دوما اینو میگفت، بیا پلو من، به من گزارش بده رابطه ایران و فرانسه خوب پیش میره یا نه. خب اگه اشتباه نکنم اون موقع شرکت فرانسوی توتال یه قرارداد چرب و چیل با ایران بسته بود و فکر کنم این آقای فرانسوا میتران هم یه
کورسانت چرب و چیلی گیرش میومد اون موقع. خب این که ربطی به دیپلماسی شما نداشت. دیگه چی؟ آقای هلموت کوهل یک ملاقاتی با من داشت یه موقعی، حالا رابطه نزدیک اینطور بود که برای من ماجرای گفتگوی خودش با آقای گورباچف رو نقل کرد. ای کاش آقای هلموت کوهل راجع به گفتگوش با قاضی میکونوس هم یه صحبتی به شما میکرد که رهبر فرزانه و رئیس جمهور وقت و وزیر اطلاعات وقت و حتی خود شما الان تو لیست اینترپل نبودین. خب این که از دیپلماسیتون. در مورد مذاکرات چیکار کردین؟ تجربه مذاکراتیتون رو بگید. با کمک همکاران متخصصمون و کارشناسمون و با عنایت الهی راهبردی حضرت امام و مقام معظم رهبری توانستیم 598 رو که حتما مذاکرات 598 و تثبیت قرارداد بسیار مهم و مرزی 1975 رو به نهایت برسونیم، به نتیجه برسونیم. ای بابا اونجا که ما پیروز شده بودیم به دست سپاهیان غیوری که الان همه مملکت دستشون گرفتن، ما که دیگه احتیاجی به مذاکره نداشتیم، صدام مجبور بود قبول کنه. در اون زمانی که ما مذاکرات رو شروع کردیم هنوز حدود 30,000 کیلومتر مربع از خاک ما در اشغال نیروهای عراقی بود. اون زمانی که قطعنامه رو پذیرفتیم 30,000 کیلومتر مربع از خاک ایران در اشغال نیروهای عراقی بود زمانی که ما قرارداد 598 رو اجرا کردیم. و اروندرود رو اینها حاضر نبودن که بپذیرن. اگر قضیه 75 در این مذاکرات نفسگیر تثبیت نمیشد، عملاً اگر هر کشتی هر قایقی میخواست وارد اروندرود بشه باید پرچم عراق میزد. پس افتخار شما الان اینه که بعد از 8 سال جنگ تونستین قرارداد 1975 رو که محمد رضا شاه پهلوی بسته بود رو تثبیت کنین. اینجا 2-3 تا نکته مطرح میشه. یکی این که این خانواده پهلوی بالاخره یه کارهای مثبتی هم برای ایران انجام داده بودن که شما بعد از 8 سال جنگ افتخار میکنید که تونستین قراردادی که اونا در سال 1975 بسته بودن رو تثبیت کنید. دوم، در زمانی که جنگ تموم شد 30,000 کیلومتر مربع از خاک ایران در اشغال نیروهای عراقی بود و اگر این آمریکای جهانخوار 1369 به عراق حمله نمی‌کرد هنوز 30,000 کیلومتر دست اونا بود. سوم، در زمانی که این قرارداد امضا شد یعنی 598 آقای رفسنجانی هر جوری بود جام زهر رو به امام یا رهبر معظم انقلاب وقت خوروند. امروز هم کلید این مذاکرات هسته‌ای که در حقیقت شاه کلید حل تمام مشکلات کشور در دست مقام معظم رهبریه. اینم سندش. هر وقت اسم از برداشتن تعلیق آمد یک کرشمال بازی در سطح دنیا درست کردن. خودم اگر چنانچه بخوان به این روند مطالبه پی در پی ادامه بدن بنده خودم وارد میدان میشم. همین کارم کردم. بنا باشه که این روال از سوی اونها ادامه پیدا کنه من خودم وارد قضیه خواهم شد و وارد قضیه شدم. فهمیدین؟ ایشون خودشونو وارد قضیه کردن. کلا ایشون خودشونو وارد هر قضیه‌ای که میکنن اون قضیه به چیز کشیده میشه و همون که خودتون میدونین. به هر حال بین حل مذاکرات هسته‌ای و جام زهر یک رابطه مستقیم برقراره. شما میتونین امیدوار بشین ولی من بعید میدونم ایشون این جام رو خودش بخواد بخوره. بخور. نه نمیخورم. بخور. نمیخورم. بخور. نمیخورم. خب اون شباهت دومی هم که گفتم آقای جلیلی با مقام معظم رهبری داره اینه. شباهت با ظرفیت ها. این باز اقلامی که عرض کردم اینم مصلحت نیست. چوب بستنی میتونه اشتغال بشه. چی که گفته میشه دقیقاً طبیعت اینجوریه که شما خام و اینها باشه. ولی میتونه یعنی در اینجا باید این میشه که عدد قابل توجهی است. تعامل کشور نیاد و تعرفنی ان شاءالله این اگه آگاهی های الان بعضی تملق بیجا بگیم همین بحث بود. کاری که میدونن تحمیل کنه اینا تشخیص هاست. اون مسابقه یک پارادایم است. جامعه اسلامی و نظام اسلامی کرد تولید به ما کمک خواهد کرد و خواهد شد. یعنی عرصه سیاست. از کجا میدونن که من یه طرفدار کیم؟ برنامه این هفته همینجا تموم میشه با اینکه مطلب خیلی زیاد هست ولی
وقت کم هست متاسفانه مثل همیشه. امیدوارم که از تماشای این برنامه لذت برده باشین. تا برنامه بعد، خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.